قبول دارین که ما با هم دوستیم؟ آره دوستیم. میتونم هر حرفی بخوام بزنم؟ مگه یادت رفته قبل از این همه چی رو به من میگفتی؟ فقط داشتم حافظتون رو امتحان میکردم. ولی حرفی که الان میخوام بزنم از همه‌شون مهمتره خانم. خیلی جدیه. بگم؟ آره بگو. میتونم دستتون رو بگیرم؟ آره حتما. از روی صندلی بلند شید دیگه. با پدرم ازدواج میکنیم؟ شام نخوردی؟ بیا اینجا ببینم. از کی تا الان منتظرتم. نه شام نخوردم. قول داده بودم با هم غذا بخوریم. پسر خوب. در واقع برای شام منتظرم نبودیم. نمیتونستین شام بخورین. چرا؟ چون ذهنتون مشغوله. مشغول چی؟ من که رفتم پیش هانیه خانم با خودتون گفتین معلوم نیست برای چی رفته. شامتو بخور. ذهنتون مشغول نبود؟ نه نبود. برای چی رفته بودی؟ رفته بودم راضیش کنم. بهش گفتم ازدواج کنه. ازش خواستگاری کردم. چی؟ خواستگاری کردی؟ بعد اون چی گفت؟ به سنت نگاه کردی؟ چرا تو انقدر بیادبی؟ نه بابا همینجوری گفتم. فکر کردم وقتی بشنوی میخندین و بغلم میکنین. اونجا چی کار کردی؟ رفتم خواستگاری کردم دیگه. دستشو گرفتم و گفتم با پدرم ازدواج میکنین؟ بابا غذا نخوردی؟ ناراحت شدی ازم؟ بابا دارین میخندین؟ فکر کردم ناراحت شدین. نه اصلا. خیلی هم خوشحالم. خیلی خوشم میاد که اینقدر زندگیمو بامزه کردی. داری شوخی میکنی؟ نه بابا، نظرمو گفتم. برو به مامانت زنگ بزن و بهش بگو برای بابا دختر پیدا کردم. الانم میخوام براش عروسی بگیرم. بشنوه خوشحال میشه. صورتتو میبوسه. نه خوشحال نمیشه، گریه میکنه، حتی میگه آفرین ماشاءالله بهت رام. خب برو بهش بگو دیگه، بهت بگه آفرین. بهم گفت، حرف زدیم، تو را بهم زنگ زد، گفت برو از بابات بپرس. باشه حالا فردا میپرسم، الان غذا بخورین، من خیلی گشنمه. گشنته آره؟ بریم بیا غذا بخوریم.
همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.